به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. با هفته‌نامه مجموعه آموزشی روز خدمت شما نازنینان هستیم. امروز سه‌شنبه 11 آذر ماه 1404 هستش. ساعت 2:30 بعد از ظهر. 2:30 است. نمیدونم چرا تو سایت زده. آها الان درست شد. 2:30 بعد از ظهر. قیمت دلار 118,000 تومانه. اونس جهانی طلا 4185 دلاره. طلا به 12 میلیون تومان تو 18 ایارش رسیده. 12 18 ایار 24 ایار هم شده 16 میلیون تومان. و این ارزش گذاری ها رو ما در گذشته انجام میدادیم و به این اعداد و ارقام از بابت ارزش ذاتی برآورد میکردیم. الان هم بایستی همین کار رو باز بکنیم، چون آمار مربوط به تورم در هفته‌ای که گذشته منتشر شده، مربوط به آبان ماه. آمار مربوط به تورم آبان ماه 49% تورم رو منتشر کردیم. اگه 50% ملاک ما باشه و روندش بکنیم و ارزش دلار ابتدای سال رو 80 تومان در نظر بگیریم، ارزش دلار میشه 120,000 تومان. آخر امسال کردن 120,000 تومان دیده. اما آبان و مهر ماه ماهانه تورم 5% منتشر شده. خب اگه 5% باشه یعنی سالش میشه 60%. حالا 1/600 در 80 میشه 130 تومان. یعنی توی تلورانس بین 125 تا 135 که خود عدد 135 خیلی قابل در دسترس هستش، میتونه ارزش گذاری ارز برای آخر امسال عدد درستی باشه. در خصوص اونس جهانی طلا و اونس جهانی نقره، خب نقره اصلا سقف تاریخیش رو رد کرده، 57 دلار رسیده، خیلی گاردش سعودیه. طلا سقف اخیرش رو 4350 دلار بوده، نتونسته رد بکنه، ولی نقره رد کرده. نقره از طلا طلاتر بوده. حالا نکته مهم اینه که برآورد میشه در سال 2026 میلادی، یعنی تا 11 دی ماه 1404 فرصت است. اگر کاهش نرخ بهره توسط فدرال رزرو یک مرتبه دیگه صورت بگیره، دلار ایندکس و بازار جهانی ضعیف میشه. گارد جهانی طلا، نقره، مس، آلومینیوم و سایر کامودیتی ها خیلی مثبت میشه. حواستون باشه اگر کاهش نرخ بهره برای فدرال رزرو در سال میلادی جاری صورت نگیره، احتمال اینکه همینجاها بازی بکنن هست، اما تقاضای قوی پشت نقره وجود داره. نقره به دید مثلا بالای 1 سال هنوز هم سرمایه گذاریش جذابیت‌های خاص خودش رو داره و میتونه بسیار بسیار جالب برانگیز باشه و میتونه بسیار بسیار جالب باشه. حالا الان من میخوام بیام اینجا توی بستر بورس کالا به شما نشون بدم که بازار آتی چه خبره. هم بازار آتی نقره رو به شما نشون بدم، هم بازار آتی طلا رو. ببینید بازار آتی نقره برای شهریور 405 رو گرم 400,000 تومان داره معامله میشه، یعنی کیلویی 400 میلیون تومان. خب این خیلی زیاده دیگه، خیلی زیاده. یعنی 400 میلیون امروز 230 میلیونه، 75% رشد رو داره میبینه تا شهریور 405. الان تا شهریور چقدر فاصله؟ 6 ماه اونجا، 4 ماه اینجا، 10 ماه. 10 ماه داره 74% رو میبینه. یعنی چی؟ یعنی ماهی 7.5% داره بازدهی میبینه تو نقره. بیایم ببینیم طلا رو داره چه شکلی نگاه میکنه. طلا رو به سررسید 19/5/405 شمش 24 ایارش رو 27 تا 700 داره میبینه. حالا من 27,500 رو تقسیم بر 16 تومن میکنم، 72% انتظار رشد میبینه. طلا هم ماهی 7% بازدهی داره میبینه. یعنی معامله‌گران آتی با توجه به اطلاعاتی که تا به الان دارن، ماهانه 7% بازدهی رو نقره و طلا دارن میبینن. 5% رو بابت تورم میبینن، 2% هم بابت گارد اونس جهانی طلا و نقره دارن میبینن و دیدگاهشون به این صورت هستش که دیدگاه دور از تصوری هم نیستش. اما بنده اعتقاد دارم ما زمانی که ارز 135,000 تومانی را ببینیم، احتمال اینکه اتفاقات بسیار خوبی برای کاهش ریسک سیستماتیک صورت بگیره وجود داره و ریسکایی که پیرامون اقتصاد وجود داره، از ریسکای مثل منابع طبیعی، مثل آب و برق و هوا و امثالهم، تماما احساس میکنم به زیر 1 سال آتی برطرف میشه و احساس قلبی فاقد اعتبارم این هستش که ما شاهد مشارکت سرمایه‌گذاری خارجی خواهیم بود و اگر مشارکت سرمایه‌گذاری خارجی صورت بگیره، بازار بورس ما مخصوصا در اوایل زنجیره‌های ارزش تحول اساسی صورت میگیره و مخصوصا تکنولوژیشون متحول خواهد شد و انتظار بنده در 2 تا صنعت، یک پالایش، 2 سنگ آهن، جهت این اتفاق خیلی زیاد هستش. اما با توجه به آمار فروش آبان ماه شرکت‌ها
که تا به این ساعت دیگه امروز 11 آذر ساعت 2:30 است، گزارشات مالی هم منتشر شده. تا به این ساعت ما چند تا صنعت رو قاطعانه میتونیم بگیم باز گزارشات خیلی خوبی دادن. یک، روانکارها بوده که انتظارش هم داشتیم. دو، پالایشیا بوده که انتظارش رو داشتیم. سه، سیمانیا بوده که انتظارش رو داشتیم گزارش‌های خیلی خوب منتشر بکنن. دارویی ها دارن گزارش خوب میدن. توی دارویی ها شما دو تا دسته شرکت داشته باشید. شرکتایی که مشکل مطالبات دارن، کیفیت سودشون پایینه، شرکتایی که مشکل مطالبات ندارن و کیفیت سود خوبی دارن. دارویی هایی که کیفیت سودشون پایینه و مشکل مطالبات دارن پی بی 3.5-4 به شما میدن. دارویی هایی که همچین مشکلی ندارن و اوضاع خوبی دارن پی بی 5-5.5 دارن به شما میدن. پس گول ارزون بودن رو نخورید. هر چیزی که ارزونه خوب نیست. ارزونه ممکنه علت داشته باشه. و الان بازار بورس ما انقدر باهوشه، انقدر داناست که فرصت‌های خیلی خوبش رو واقعا نمیشه به راحتی خرید کرد. انقدر که این بازار فهمیده‌ایه. مثلا تو لایو هولدینگایی که برای شما بررسی کردیم 3 تا از هولدینگ‌های بازار الان نمیشه بخریم. انقدر اتفاقای خوب افتاده، واقعا معامله کردن سخت شده. چرا؟ به خاطر اینکه بازار خیلی میفهمه. بازار وحشتناک داره میفهمه. حالا بریم سراغ بحث صنایع برتر. صنعت بعدی صنعت زراعته. گزارشات خیلی خوب بوده و افزایش قیمت شیر اعمال شده. با اینکه افشا نظرم ما تفاوتش رو توی چربی شیر دارن نشون میدن. انگار که چربی شیر خیلی زیاد شده. حالا دیگه این به این صورت هستش دیگه. بنابراین زراعتی ها هم جز صنایع برتر بازار سرمایه هستن. اما لازم به ذکره که صنعت ششم که گزارش شده خوب بوده صنعت بانکداری بوده که سوء سرمایه محورن و یه سری از بانک ها دوباره اونجا ورشکسته زیان دهن که یکیشون اصلا ادغام شده از بورس رفت، مابقیشون هنوز وجود دارن. یه سریاشون هم بانک‌های خیلی خوبی هستن. بانک‌های خیلی خوب ما من فکر می‌کنم تا پایان سال باز پتانسیل 40% بازدهی دارن و اگر بخواد مشارکت سرمایه‌گذار خارجی به دید یک سال آیاتی مثلا صورت بگیره، بانک‌ها استقبال خوبی براشون میشه و متحول خواهند شد و اتفاقای خوبی براشون میفته. ولی صنعت سود سرمایه محور ما 2 تا بانک داریم که تقسیم سودشون بالاست، مواقع عمدتاً همون در درصد سود عملیات بانکداری نه سود تاثیر ارز رو تقسیم میکنن. خلاصه بانک‌ها موضوع خوبه. امروز استثناً صنعت خودرو خیلی سنتیمنت مثبت داشته که حالا ارتباطی لزوما به گزارشاتشون نداره، بیشتر پیرامون بحث افزایش نرخی هستش که تو کارخونه‌ها داره اعمال میشه، بحث تورمی هستش. توی پتروشیمی ها، توی سنگ آهنی ها، در پالایشی ها همه اخبار مثبت هم پشتش وجود داره. توی فولادی ها دلارشون رو برن تو بازار دوم بفروشن. داشتم رصد بورس کالا انجام میدادم، معاملات سلف رو، یعنی الان پولش رو میگیره بعداً تحویل میده، شرکت‌های فولادی ما افزایش 50% نرخ فروششون رو به تحویل اسفند ما انجام دادن و تو زنجیره ارزش فولاد سهمایی که در آب نمک قرار داده بشن خیلی زیادن، چه اول زنجیره سنگ آهن باشه چه آخر زنجیره محصولات فولادی باشه. صنایعی هستن که حاشیه سودشون تحت تاثیر بازار قرار گرفته و افت بده کرده و ارزونن و احتمالاً اینا تا مثلا زمستان اوضاعشون خوب خواهد شد. صنعت حمل و نقل تو آب نمک قرار داده شده، همشون سهمایی هستن که پی بی آی مثلا 5-4 اینا دارن، مخصوصا بزرگاشون که ارزنده هم هستن، ولی خب گزارشات نوید اینو میده که شرکت‌ها تحت فشارن. صنعت ساختمان بسیار بسیار ارزونه، یعنی با توجه به قیمت گذاری که در حال حاضر رو متر شده، مثلا اگه بگید متر 35 و بهای ساخت متر که آپارتمان همین الانه، ساختمونی‌های ما تقریبا با متر 17-18 میلیون تومان قیمت گذاری شده، یعنی نصف ارزش واقعیشون به قیمت‌های الان. اصلا ما کاری به بحث تورم مسکن و اینکه حالا رشد میکنه نمیکنه نداریم، ولی اینا هم تو آب نمکن، چون بازار خیلی صنعت ساختمان رو متواسط با وضعیت مسکن در بازار آزاد میاد مقایسه میکنیم. در صنعت مس ما شاهد رونق هستیم به گونه‌ای که امروز برای اولین بار در تاریخ بازار سرمایه 11 آذر 1404 یه شرکت رسیده به رقم 1000 همت. اینقدر که صفرش زیاد شده دیگه باید این شکلی بخونی، یعنی 1000 میلیارد تومان شده و تو صنعت مس اتفاق افتاده. خب به خاطر این هستش که بازار به صنعت مس خیلی انتقاد داره، یعنی میگه آینده ارزان مس و بسیار اینا سنتیمنت مثبت دارن و بسیار میتونه سهمای خیلی خوبی باشن. به مس وحشتناک اعتقاد داریم که بزرگترین شرکتش که در سطح خاورمیانه مطرحه امروز به 1000 همت رسیده که عدد قابل توجه بزرگترین شرکت بورسیمون شده و خیلی جالب است هولدینگ پتروشیمی بزرگتر شده و مس رو بازار خیلی خوب میخره. گارد مس تو بازار جهانی هم کاملا سعودی هستش، الان در حال حاضر 11200 دلاره و پیش بینی ها تو بازار جهانی پیرامون این هستش که سال 2026 سال تحول و تولید در اقتصاد دنیاست.
یعنی انتظارات برای این هستش که یکی مثل یکی نقره بتونه لیدر کامودیتی ها در بین تمام کامودیتی ها باشه. بعد آلومینیوم، تقاضا برای این ستا خیلی وحشتناک زیاده و سالی خواهد بود که اکثر کشورهای دنیا در رونق و در تولید و در تغییر و در تحول و اینها باشن. انتظارات از قیمت مس برای انتهای سال 2026 تو اکثر مؤسسات مالی اعتباری بزرگ دنیا رو عدد $13,000 تا $13,500. الان مثلا 11,200 داره معامله میشه. اینجا رو دقت کن، دلار اگه 118 تومن هستش، هر تونی اینقدر میشه، تقسیم بر 1000 میکنی، هر کیلوش 1,300,000 باید معامله بشه. تو بستر بورس کالا 1,200 داره معامله میشه، چون کاتود مس در بستر بورس کالا به قیمت دلار آزاد معامله نمیشه، تقریبا با دلار 107 تومن 110 تومن داره معامله میشه. و اونجا هم یه بستر سرمایه گذاری سپرد کالای کاتود مس وجود داره که شما اگه دوست دارید رو مس سرمایه گذاری بکنید، فارغ از شرکتایی که در بازار وجود داره، اون هم بستر جالبیه. یعنی ما بستر بورس کالا رو برامون جذابیت داره، هم نقره هم مس. و برای سهام مس هم دو تا شرکت خیلی خوب داریم که الان جفتشون پی بی ایشون 10 هستش. یکیشون که بزرگه 10، کوچیکه هم 8.5. برآورد سودسازی کوچیکه 2400 میلیارد، زمانی که 4000 میلیارد برآورد سودسازی داشته باشه سقف تاریخیشو میزنیم. بنابراین اوضاع توی بازار جهانی و انتظاراتی که میره پیرامون این هستش و توی بازار جهانی فعلا پیش بینی میشه که برای سال 2026 3 مرتبه کاهش نرخ بهره فدرال تو دستور کارشون داره. یعنی اگه 25% هم امسال انجام بدن، در مجموع تا سال دیگه 1% میخوان نرخ بهره رو بیارن پایین و شما شاهد یک دلار ضعیف تو بازار جهانی خواهی بود که به صورت کلی سنتیمنت تمام کامودیتی ها مثبت، من جمله کامودیتی هایی که تقاضا دارن، من جمله پیرامون رونق و تولید. از طرف یالان کوین میتونه اینجا یک مقدار جذابیتش کم بشه، اما به تبع اصلاح شاخص دلار تو بازار جهانی میتونه سنتیمنت مثبت داشته باشه، اما خودش رسما با توجه به اصلاح عمیقی که تجربه کرد و رکورد کاهش نرخ قیمتش رو تجربه کرد و این رقم عجیب غریبی که آدم واقعا باورش سخته، لیکوید شدن سرمایه‌شون از بین رفته، این نتونسته جذابیت رو باز هم برای خودش ایجاد بکنه و نتونسته حتی بگه خب این یه اصلاح سنگین داشت حالا جذاب شد. نه، این اتفاق براش رخ نداده که الان یالان کوین $87,000 در حال معامله است. ولی مثلا شما نقره رو که ملاحظه می‌کنی، نقره سقف تاریخیش رو رد کرده و رو عدد $57 تاریخیش وایساده که تا به امروز آقاش هم همچین چیزی ندیده بود. در بازار تهران، در بازار کشور میتونیم بگیم نقره شمشنادی ترکیه 230 میلیون تومان در حال معامله هستش. 230 میلیون تومانه. توی بورس کالا هم 225 میلیون 226 میلیون اوردر میذارن که تو بورس کالا از همه جا بهتره برای سرمایه گذاری. این هم رویش به این صورت هستش. بنابراین صنایع بازار من جمله مس آینده خیلی روشنی داره و بازار اعتقاد داره که مس بسیار صنعت خوبی هستش و ریسک سرمایه گذاری پایینی خواهد داشت. صنعت خودرو متأسفانه تحت تاثیر عملکرد زیاندهشون، ریسک سیستماتیک بالایی که ریسک عملکرد مالی خیلی بالا و زیانهای خیلی بالایی که داره میسازه واقعا های ریسک. پشت صنعت پتروشیمی تو اوره اخبار مثبت مالیاتی، معافیت صادرات مالیاتی هم اومده. شیراز افشا زده، تحریم مثبتش رو نشون داده، ولی مابقیشون هنوز اطلاعات دقیق آثار مالیش رو منتشر نکردن. ولی پشتبند تک تک صنایع خوب و بزرگ بازار اخبار مثبت وجود داره و پشت بازار قرص و محکمه. از نظر بنده علت اینکه بازار ما پشتش قرص و محکمه، فرصت ثروتمند شدن رو بگیره. یعنی اگر بازار این دفعه اسلامی داد، یه فرصت ثروتمند شدن عجیب غریب ایجاد میکرد و چون جلوگیری بشه از این فرصت ثروتمند شدن عجیب غریب، پشت بازار بسته است. بازار یا اصلاح زمانی داره یا سنتیمنت مثبت روند کند سعودیش رو طی میکنه. احتمال اصلاح بازار خیلی کمه مگر ریسک سیستماتیک بخواد افزایش پیدا کنه. برای ریسک سیستماتیک هم ریسک نظامی بسیار بسیار پایین ارزیابی میشه. اون بحث اندونزی کجاست؟ اون بدتر از ما. ارزش پولشون نابود شده. اونا هم اگر بخواد تغییر تحولی روش صورت بگیره، تأثیری تو بازار نفت نداره و نفت خیلی نمیتونه تو کوتاه مدت انتظارات رشدی داشته باشه، به خاطر اینکه ونزوئلا اونا هم نقش خیلی خاصی در دنیا بازی نمیکنن و کلا ارتباط با کسی ندارن. در نتیجه اونها هم اگر بخواد اتفاقی توی کشورشون بخواد بیفته، تأثیری در بازار جهانی نفت نخواهد گذاشت و نفت $63 که الان دارید می‌بینید تو کوتاه مدت سنتیمنت خیلی مثبتی نخواهد داشت مگر اتفاقی بخواد بیفته در سطح بین‌الملل که ریسک نظامی افزایش پیدا کنه و در یه چنین سناریویی اثر افزایش قیمت نفت به صورت موقتی هستش و اگر
تغییر تحولی در کشور ونزوئلا صورت بگیره قطعاً به نفع نفت خواهد بود که قیمتش کنترل خواهد شد، چون قطعاً با امریکا بر میخورن این تغییر تحول و این برخوردن با امریکا اون بازار هدف نفت رو در دستش میگیره و نفت رو کنترل میکنه، به خاطر اینکه برای امریکا خیلی قیمت نفت مهمه، به خاطر اینکه آثار تورمی داره. شما تو شاخص تورم کور سی پی آی اکسپت فود اند انرژی نمیاد کور سی پی آی، اما تمام تورم کور سی پی آی نیست، سی پی آیه و توی سی پی آی انرژی هست و یکی از انرژی‌های خیلی مهم قیمت نفته که قیمت نفت اثر مستقیم رو بنزین، حمل و نقل و آثار تورمی زیادی میذاره. بنابراین اگر اخباری رو پیرامون درگیری و تنش در منطقه ونزوئلا شنیدید یا تغییر تحول شنیدید، انتظارات افزایش قیمت نفت نداشته باشید که بالعکس میتواند انتظارات یا ثبات یا یک مقدار اصلاح رو داشته باشه، چون با برخوردنش با امریکا میتونه بازار نفت رو امریکا کنترل بکنه، چون ونزوئلا منابع نفتی قابل توجهی داره و میتونه با توجه به تغییر تحولش عرضه رو در بازار زیاد بکنه. بنابراین این نکته هم در نظر داشته باشید که بسیار بسیار حائز اهمیته. دوباره برگردیم به بحث صنایع بازار سرمایه. دیگه تقریبا صنعت خاصی از نظر بنده دیگه وجود نداره بخوام تقدیم حضورتون بکنم. دیگه میرسه سراغ هولدینگ ها که لایو خیلی خوبی در باب هولدینگ ها برای شما گذاشتیم، گفتیم 5 6 تاشون رو انتخاب بکنید، یه پورتفولیو خیلی خوب بچینید. بعضیا اعتقاد به سرمایه‌گذاری رو هولدینگ ها دارن به خاطر تنوع بخشی و تعداد شرکت‌های زیادی که یه هولدینگ داره. شما به راحتی با انتخاب 6 تا هولدینگ می توانید در صنعت طلا، نقره، فولاد، مس، زراعت نداره، سیمان، فولاد، پتروشیمی، حتی غیر مستقیم خودرو، حتی پالایشی، روانکار، ساختمان، همه اینا میتونید سرمایه گذاری بکنید. ببین چند تا صنعت شد. یعنی شما غیر مستقیم هولدینگ خریدی، غیر مستقیم تو صنایع برتر سرمایه گذاری کردی و کار خیلی خوبیه برای بچه‌هایی که دوست دارن تو بورس سرمایه گذاری بکنن، تخصص مهارت ندارن، یا باید برن نهادهای مورد تایید سازمان بورس به اونا بسپرن کار سرمایه گذاری رو، یا باید خودشون آموزش ببینن، یا باید برن سراغ هولدینگ ها. اونم آموزشی رو میخواد، یه حداقل آموزشی رو میخواد، ولی شما 6 7 هولدینگ خوب داشته باشید، صنایع خیلی خوب سهامداری بکنید، یه مقدار کنده ولی نتیجهش نتیجه مطلوب خوبی خواهد بود. خیلی بهتر از سرمایه عجیب غریبی هستش که گاهن شما انتخاب میکنید یا بررسی صورت میدید. اینم به این صورت هستش. خلاصه اگر ما بخوایم جمع‌بندی بکنیم در خصوص این هفته نامه، بنده میتونم با قاطعیت به شما عرض بکنم که اگر ملاک ارزش گذاری ارز شما ارز 135 تومانی هستش، رو ارز 117 تومانی امروز پتانسیل 15% بازدهی داره. اگر ملاک شما تورم 5% با توجه به اینکه 3 ماه و 2 هفته تا آخر سال مونده، پس تقریبا 15 16 17% انتظار تورمیته و تا پایان سال کسی سرمایه گذاری رو طلا میکنه، به فرض ثبات قیمت اونس جهانی طلا حداقل 15% میتونه بازدهی داشته باشه. و اگر هم نرخ بهره در سال فعلی 25% کاهش نرخ بهره صورت بگیره، قطعا بازدهی طلا میتونه بالاتر از این بره. حالا اگه من طلا رو بگم که 12 میلیون تومانه، 15% بخواد گرون بشه میشه 13800 و میتونه تارگت ارزشش برای انتهای امسال باشه. اگر متعاقبا همین محاسبات رو بخوام برای نقره روی 230 تومن انجام بدم، نقره 270 80 90 میلیون تومن رو میتونم تا آخر امسال ارزشش رو برای شما تعیین بکنم. تو خیلی از صنایع بازار سرمایه انتظار بازدهی 40 50% 70% 60% وجود داره. برای همین بورس یه جذابیت خاص خودش رو هم داره. زمانی که سهام بازدهیش بالاتر از طلا 2 برابر طلاست، سهام رو مردم ترجیح میدن. عمده این شرکت هایی که توی این دسته از شرکت های پرپتانسیل هستن تو آب نمکیان، یعنی شرکت های خوب ما 5 تا صنعت برتر، شاید توش واقعا باید تحقیق زیادی بکنید، تحلیل زیاد بکنید، توش یه شرکت پیدا کنید انتظار بازدهی بالای 20% باشه. اگه انتظار بازدهی تا آخر 40% باشه، سهم خیلی خوبیه، طلا طلاتره. ولی اگه دنبال بازدهی 15 تا 20%، طلا گزینه خیلی خوبیه. اگه دنبال صندوق درآمد ثابت باشی که توی این هفته افزایش نرخ اینا اعمال شده، از 35 6% شده 37 8% بازدهی. 38% بازدهی تقسیم بر 12 تقریبا ماهی 2.6% داره بازدهی میده. حالا بگیم 3% داره بازدهی میده، صندوق درآمد ثابت در 10.5% بازدهی میده، 11% بازدهی میده. پس مادامی که طلا بازدهی بالاتر از صندوق درآمد ثابت داشته باشه، طلا جذاب‌تره و انتخاب افراد طلاست. پس صندوق درآمد ثابت تا آخر سال میتونه در 12% بازدهی بده،
طلا میتونه 15 تا 20% بازدهی بده، نقره میتونه 20% بازدهی بده، حتی یه مقدار بیشتر، و سهامی که بالای 40% بازدهی بده، نه 20% و 30% به درد نمیخوره. 2 برابر بازدهی طلا باید داشته باشه. طرف بگه خیلی خوب من ریسک ریواردش میخونه، سهام انتخاب میکنم. اون سهام هم سهام خیلی خوبیه و از طلا تره. رویه انتخاب سهامتون یا تو صنایع برتر باشه که باید بگردید سختم پیدا میکنید، ولی هست، ولی کم هست مثل همه چی. و یا تو آب نمکی ها باید پیدا بکنید و دیدتون یه مقدار 6 ماه به بالا یا حتی 1 ساله باشه و تو هم با صبر باشه. ولی اینو میخوام به شما بگم، الان اتمسفر فعلی بازار بورس اتمسفری هستش که من این فایل اسکرینم بذارم تو شیر بچه‌ها برش دادن، این حجمش زیاده. اتمسفر فعلی بازار سرمایه اتمسفری هستش که سهامو به دید 1 سال به بالا داره میخره. کسی که الان تو بازار بورس که الان تقریبا 175,000 نفرن، اینا کسانی هستن که به دید بالای 1 سال سهام را میخرند، سهام خوب را میخرند به دید 1 سال به بالا. و این خیلی خیلی نکته مهمی هستش که بازار در حال حاضر همچین اعتقادی داره. یعنی وقتی خدمت شما عرض میکنم و نظر بنده مشارکت سرمایه گذاری میتونه تا 1 سال آتش ساعت بگیم، فقط نظر بنده نیست، نظر بازار هم هست. اینو از روی معاملات و نحوه ارزش گذاری رو شرکت ها شما میتونید ملاحظه بفرمایید و این صرفا یه نظر شخصی فاقد اعتباره که بازار هم همین نظر شخصی فاقد اعتبار رو داره که از نظر با اعتبار خیلی معتبرتره. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. امیدوارم همیشه پرسود باشید، توانا باشید، دانا باشید. برای ثبت نام دوره آموزشی در حالت رزرو رایگان هستش، ظرفیت ثبت نامی پر شده، پشتیبانی ما سنگینه. برای روز حسابدار بچه‌ها برنامه دارن. به من گفتم به شما نگم، من به شما میگم. دوست دارید ثبت نام بکنید، ما افتخار داشته باشیم خدمت شما باشیم. روز حسابدار هفته دیگه بچه‌ها براتون برنامه گذاشتن، هم آفر میدن، هم به مدت محدود ثبت نام باز میشه، بعد دوباره بسته میشه. چون پشتیبانیمون حقیقتا سنگین، الان قریب 18 تا فرم پرسشنامه مالی اومده، بنده نتونستم بهشون پاسخ بدم. امروز حتما پاسخ تک تکشون رو براشون میفرستم. چند تا کارتون کم آوردم، باید برم بخرم. خلاصه این به این صورت هستش. افتخار ماست. خوشحال باشید، شاد باشید، از دلم.